خانم زهرا بله. یه تحتی اون سیاری آمر جهان گرمش بود داخل صادر هم دست در چه بخوره همی داخلش دست چه جیره نکنه. ممنون دست در نکنه. خواهش کنم. مانیه بقى اطلاعته بتاعته او يسكرها ما في لسه ما يبني ها انت يسكرها ما بقى دست دارم غير بلاطو دست دارم خواهش کنم. خانم زهرا بله یه راز بود خواسته که دیروز شخصان مقاضمت ها فشل یاد سه هلا فيش جيرنا راضيش اللي ما خلات لقمة ميلان نسيم لقمة وش يصيرون طابين انسيكن باشه به من گو ملا کار داری الا اطلاقش نسیره خیلان لقمة مامي آریامه مامانی بغد آخر صعبه طعمتاش همین رو باسم تمام کن ما الان نمی‌دونم نیازه جوارا میسی کنن جوار سونو طبعا داخل صادر طبعا داخل صادر ايه داخل صادر جرمي ايه بینی جوار میسی کن دست در نکن خیلی سبو فیسم ذكرنا الراجل خوسه أنا تاتي خلاص كنا نشخف أنا بابو Acabo guando. Basta. Oh, la. Monsoon. Sono
بیا مامان جلومون درد اومنه. درد دونه آدم من اینش دارم بره تا کلیش هستم بخلص ده بخلص سرد و گیری بتونه دارم بمسرش برفی خواب بزن برف ایزنه خانم زهرا هوا هم سرده باد سارا بوندی آرامه سردشی بود نبون خود بزنم میگفتم بدی برم لا قاره انا سنده قبي قاره بس نزيد اسم صاب
همون شد. خانم زهرا خیلی سرد هوا. سلام خسته نبود. ممنون سلامت شما خوبه؟ سلامت خوبی خانم خالی؟ دست در نکن خیلی سرده. سرد که دست من برد. بریم داخل سادون من یه چیزی بدم بابا صحبت کنم مشکل زندگی سنه نه راحت کاتم رو دست در نکن دوانم یه دو یک کلی چی خواست اسخواهش یکی نترسون باران یه پیله چی تلر داشت بسونداش پیله بله چی اسخواهش یکی نترسون خانم خالی شبا اینجا میمونی؟ آره خیلی سرده واقعا. برف اندرار میکنه دیگه الان برف بره. یعنی تو شهر ساختمونی چیزی نبود چرا کنی یه اتاقی یه چیزی؟ پیل نراشتم حالا دیگه ما به آسینا اومد اینجا اصرار کرد من گفتیم باشه تازه اومدیم هم به خود بریم داخل آقا میلان نیستن الان خودشون نیستن کجا تشریف نه. به خود روز من باید صحبت کنم یه زن بهش بزن باش یه خود چی من اومدم اینجا و بیا اینجا به خود صحبتی کنیم باش ببین داخل سادر بشین نه من همینجا راحتم داخل سادر بشین چون خیلی سرده من واقعا از شرایط زندگیتون یعنی دیگه واقعا به خودم دیدم خیلی سخته واقعا خیلی سخت حالا بذار من یه زنگ بزنم میلاد ببینم اصلا جواب میده من به خود داخل سادر بشین الان آتیشان ها خالی شماشو داری بهم بدی؟ شماره میلاد؟ آره ها یه لحظه شماش بگو من یه زنگ بهش بزنم ببینم زودتر میاد 913 بله 838 آره 56 17 بذار همین بیرون راحتیم به خوش یه برف بزنیم داخل سادر نه به همین بیرون بگیم گوشیش جواب نمیده آقا سینایی زن خود میتونیم بهش بزنیم به خوب بگو بچی من اینجا به خوب من باهاش صحبت کردم گفت آقا شما بریم من میام تو بیارم میره بنک نه دیگه من نمیخوام بشینم اگه می‌خواستم بشینم میرفتم تو صادق لا امروز حتما میلاد باید بیام بذار بیا خود تاسونتون می‌کنیم که حداقل شما فردا بتونید یه جایی یه ساختمون یا اتاقی براش کرایه کنید باش امسال هم زمستون فکر کنم با این شرایط و با این زندگی سخت و ما که تو شهری به خب قطعی برق و گاز داریم اینجا چیزی هیچ خودت هم خلمزا تو شهری فکر کنم یه زنگ یه چیزی بهش بزن به خب این میاد گوشی مرا چه جواب نمیده الو سلام خوبی آقا میلاد
شما خوبی سلامتی؟ میلاد من اومدم اینجا بیا خب با آقا سینا اومدم اینجا بیا خب گفتم یه زنم شما بزنم قرار بود بیان اینجا بیا خب الان شما الان کجایین الان؟ فرسان نزدیکه ها؟ اینجا خیلی سرد آقا میلاد اگه شو زودتر بیا چه بیا خب 5 دقیقه زیاده یه کاری کن زودتر بیا بیا خب این داستان تو حل میشه ما بتونیم بریم یا نه آره اونجا مشاوره هم بهم گفت چون رفت اونجا آقای سیدی بهم گفته بود رفت اونجا دست شما در نکن تشکر پس من اینجا هم بیا خود زودتر بیا شما هم بتونیم به کارمون برسیم آره خداحافظ بریم گلایان الان میاد بگی خوب سرده واقعا من تعجب میکنم که اینجا زندگی میکنم با یه پسر و اینا بمون اینجا و حداقل اینا بودن که خب سر نباشه داخل آسینا میتونستی تو شهر بخواه جایی رو اتاق براش پیدا میکردی نه الان بودجه کافی نداریم دیگه یه ماه دیگه آقای افراطی گفت که حالا ایت ساختمون براش درست کنم شما یه کاری کن بخو حل هزینه وکالت اینا بخو من میتونم صرف کنم اینا بخو ولی یه کاری کن یا اتاق یه چیزی براش پیدا کن واقعا سخته الان پسه بخو تو چادر رو سرما و تو این برف و باشه یه پستوزی کنم بیشتر تلاش کن براش بخو ازاره خیلی بالا من خواستم ازاره کنم خیلی بالا بیازاره اما یه پستوزی کنم نه از آقای سندی در خونس بلات من الان خود چی کن اینا رو گذاشتم تو ماشین سرده پهلو کارخونهش کجایی؟ میلا گفت پهلو کارخونه کارخونه داریم کارخونه جت پایین پس چیزی نیست اینجا یه دقیقه باید میگه خدایش خیلی سخته میدام به زنده نیتویش مثلا خیلی آدم انسان شما که الان با اون سر برهان اومده ما اینجا تونستی کارش انجام بدیم یه خیلی ساختمان چیزایی براش شام کرد با شرایط خیلی سخته را برون حتی ازای پینزول کنیم بیاریم یه پیلی ریچ تلر داشت من میگم هزینه وکالت اینا من سر میکنم تا این یه چمار سر میکنم ولی شما به خود کاری کن الان شاید زندگیشو میبینم به خود واقعا خودم ناراحت شدم یه ساعت سیش انجام میدیم برنامه یه توی هزاره که نیستیش براش الان اگه شما یه اتاق براش اجاره کنید تا وقتی به خود ساختمون دیگه اون موقع میتونی براش به خود زمینه اینا بخری به خود یا تا یه چیزی براش درست کنی واقعا سرده داشتم ایده بشین نه انداز اصلا هیچ ننداز به خود بابا اینجا خیسه کلم به خود داخل سرد نه اصلا نه فقط چادر ببند حداقل سردش نشه اینا فکر کنم آتیشون بهتر باشه این پهلو با برهان صحبت کنم زودتر به خود کارشون باشه زمینم میلاد بیا ببین چی میگه اصلا اون روز هم مشاور زنگ زده و گفت اومده بود اینجا خود داد بیداد میکرد چون گفت نمیدونم شما زندگی من دخالت نکنید گفتم با ما هیچ کاری گفتم به خوب خودش بیا ببین اصلا هدفش چیه میخواد چیکار ایگه مثلا میخوام بس نمیخوام نه اینجوری نمیشه نه الان همه چی بهش میگن الان بذار دومش به صدا نیر بود اومده ایگه بس نمیخوام اینجوری نمیشه پسر شیریه بعدش هم یک سال هم نشده فکر کنم نمیشه از لحاظ قانون نمیشه این پلوم باشه اصلا کمکش نمیکنه میلاد نمیاد اینجا؟ نه فقط یا آزار اذیتی نمیاد اگه بچه نبود خیرش بده بابا
صحبت باش کنید به خود یاد طلاق بده بره مثلا به کارش یا خب همه نوشیگم ایگی به تبرم ایگی بس ما برونگم که بس نخیر باری تقریبا دام تخت همون زنده بمد باید زندگی کنی ایگی نه خاطر میخوام بس ما میخوام برام تو زنده بم شما باید صحبت کنید آسینا دیگه فعلا دیگه فقط بچه نه نه بچه چی نمیشه دیروز آمدین داشتین خانم کتایی میزن اشتباه میکنی من خواست بچه بزرگ ازش بگیره یا ما به آن رسیدیم نگذاشت باشه باشن صحبت شدن انگار میخوای زندگی کنی دست خانم تو دست تا بجی با زندگی کن باید بمونه به خود بحث طلاق به خود جدایه بحث بسر هم بخوام مثلا جدایه اون فرق دار با این اصلا هیچ حالش نیه بود ایما گفت فر کارخونه راهی نیستن بکنم آقا میلادم اومد آقا به چیزی دست بزن دارم اینجا دیگه دست بزن داشته باشه برای خودش داره منظونه علیان زون در زدوان زون الان کار می‌کنم سلام میلاد چطوری؟ خوبی؟ سلامتی داشت؟ خوبی؟ برده چیدیم؟ در خدمت هم میدم در خدمت ما در خدمت من الان به خود آسینا آمده اینجا من که مش خانم بچیدم نه ما بچی با تو رابطی نداره میلاد رابطی نداره من نرفتیم شاورا من نرفتیم چی شاورا خواهیم؟ رابطی دارم ببین آقای سید من زنگ زده بود دیروز رفتیم اونجا به خود صدا و اینا راه انداختیم این اومدیم به خود این آسینا اومد اونجا من گفتم خودم میام اینجا پاشینیم با هم اومدیم اینجا دیگه اذیت نکن آمیلا خودش بابا یه چیزی میخوای چی بخو اصلا قانون نه قبول نمیکنه خیلی آقا خیلی بی ظلم خودتو سنجین میکنی یعنی با این شرایط چی داره پیش میری ظلم سنجین تر میشه ما کاینا آمده چی؟ الان تا چه دستوری خیلی بریم ما انجام بدیم ببین آقا میلاد این یه کاری کن به خود اگر دیگه خانم تو نمیخوای به خود یه طلاق رضایت چی باشه هر دو رضایت بدین چه زودتر کارت تموم بشه من با آسینا گفتم اینجا خیلی سرده خدا شاهد من الان که منم اومدم الان که منم اومدم اینجا به خود اومدن راضی به هزینه ها اینا برای صحبت کنن یعنی واقعا شاید زندگیشون میبینم چه شب به خود الان ساعت 5 الان ما چه کنیم های چی ما نه بی‌احترام میلیه بهم باید بریم بعدش جمع میلیه بخوام ایاگو میلیه نه ایاگو بعد میلیه تو ماشین زپات فوی میشه بریم موچه چفتا من آسینا شما بذار ببین الان داستان هست میشه به خاطر چی چندی شما الان به خود الله اکبر این باشه یه طوری برو باشه دیت چردی برو دیت چردی این شما من الان اومدم اینجا به خود خودش من ناراحت میگم یه کاری کن به خود توافقی باشه زودتر تموم بشه بسم بده ببین آقا میلاد دست تو شما نیست که من بگم آقا بچه رو بردار ببر یا مریه نده ببین شما میتونید درخواست طلاق به خود یه رضایت بدین به خود توافقی کارت طلاق انجام بدین اونم میتونه بره شکایت کنه به خود اگه مریه خواست میتونه زدا شکایت کنه برای بچه هم چی به خود باید سن بلوغ برسه یعنی با این شرایط به خود نمیشه بعد شما باشه و پلو مادر باشه بکنم 1 سال هم نیست نه 7 ماه خب 7 ماه خب تو 7 ماه به خود اصلا هر جا بری به خود قبول نمیکنه نه برام من چی نگفتم چی خیلی به چی خامون پیله داشت سی خدا تاقناسی چردی من تو کار داری میلیه اصلا بعد میشه میلیه بعد بریم تو کار داری چی مثل تو خام پیل برمه به چی میشه بعد تا آخر تو سلام کتن یا چی راسو آقا میلاد گوش بده این شما دیروزن رفتین دفتر ما به خود گفتن آقای سیدی گفتم به خود اومدن اینجا داد و بیداد کردن برای مشاوره ما گفتیم مشاوره زدین شما رفتین اونجا داد و بیداد کردن به خود اینجوری نمیشه به خود یه کاری کن به خود الان به خاطر این بچه خودت خاطر پسرتون یه کاریش کن اینم به خود بتونه حداقل آقا سینا با آقا باران به خود ساختمون جای چه کنم براش یا تا براش پیدا کنم چه کاری نسن خب شما به خود میگوزی من خانمو نمیخوام اینجوری نمیشه شما خانمو نمیخوای بیا خود بچه‌شو میخواد یه بچه 7 ماه چجوری پهلو شما باشه اینجوری نمیشه اصلا یا خیلی
دست زنده تا بعد بابا بس بس فکر نباش ببین یا دست زینه تو بجی برو خونه به خوب با هم زندگی کن یا به خوب یه طلاق بده به خود توافقی حلش کن به که آسینا اینا یه جای رفتن بتونن کمکش کنن. والا ما شرایط نه من چه خیلی بول میشه جای خدا به خدا تو شهرم که هستیم به خب گاز و برق هم نداریم. این معنا تو دفتر برق نداشتم چون من اینجا آقا سینا خودش اومده برق نداشتیم اصلا. این شاید بود بعد جوری شده ها. یعنی تو شهرم برق میره گاز قطع میشه اینا هستن اینا برای ما هستن. این الان چی گاز داره نه نداره زن زندگی کنم گاهی میخواد بره به خب کو نمیدونم هیزم بیاره اینا بیاره واقعا سخته. به کارش کن حالا بخاطر برام این پسرت هم چه شده به خب یا طلاق بده یا بعد خونه زندگی با هم زندگی کنید. یه پسر داریم زشته ما دیگه اصلا اینجا بخوام من سر دارم دارم میلرزم اصلا الان فیگور ما چی کنیم ببین این خانم باید درخواست طلاق داره. منم نوبت مشاور زدم به خود رفتیم اینجا داد بیداد کردیم. مشاور هم برام من نامه زده به خود چی شما میتونید کارهای قانونیش انجام بدید. آقا سینا من زنگ زدم بهش به خود اون اومد پلو ما به خود گفت آقا بیا بریم شورای زندگیشو بعد تا زودتر کارش تموم بشه. نه اصلا میخوام نه اینو تو کار این چون بده رفت نه اینا خواهد کمک ببین کمک نه مثل آقا میلاد من گفتم بیا اینجا کار تر من یه خواهش دارم فردا یا پس فردا بیاد تو دفتر یه رضایت نامه یه توافقی بین شما دو تا می‌نویسم با خانمتون. میلا اونم به سن بلوغ رسید وسط هم سن بلوغ رسید خب خودش میتونه به تصمیم بگیره پلو کی بمونه یا بابا رو انتخاب میکنه یا مادر رو انتخاب میکنه اینش جداه. الان از قانون چی بخواد مثلا این پسرا بجوری نمیشه نه الان خب بس نمیبری ما هم دارم ندارم یه ماشین خاطر میبینی شرایط سخت زندگی شدن مشکل این آقا شما دوست داری الان مری رو میخوای بذاری اجرا یا الان طلاق باید بریم مری هم خب شما به من وکالت داری به طلاق به من نگفتی مری میخوام مری من میگم به خود یه کاری کن فردا پس فردا شما بیان اینجا با هم صحبت کنیم یه چی تو به خود یا مری رو نخواه بچه‌ها بخواه اینجوری نه من مری هم بس نمیخوام میلا این خدا مکی کن حتی شب چرت کن آسینا ببین خیلی سردی الان خودم به خود من با نمیگم از درز این دارم به خود بر میرم میام اگه مری نش بسونی یه خورده پیرم ما رفیقان که ماشی این دفتر کد ساخته میسی شو این دفتر همونش پر مشاور ها بعد مری نبریم من طلاق رو سلام علیکم تو راتینا هستن بابا من میگم تو راتینا تو کاری هستن چی خیلی ها چیو بابا خلاص نبرد بابا پلو من به خود الان سر تو که میرو آمیلا آن به خاطر آقای وکیل چند من اصلا اینو چی کاره اینو چی خانی رو بده رفت نه میلا راکو این پلو من به خود آشغال معلومه چی آشغالی شما به خود اشتباهه شما پلو من دار بیا برافو برافو قاپت برافو صورت لاغی والله وکیل من اونم بگم فقط آمیلا من یه خواهش ازت دارم به خود به خاطر این پسرم چی شد میگم فردا بیاد تو دفتر بخواد یه رضایت توافق بین تا باشه بخون من حقیقتش درآمدم یه ماشین دارم درآمد اون ماشین با همون ماشین باید الان شما بخون آره چی به سال از ماشین صحبت یه آسینا شما یه لحظه صبر کن از صحبت و باید باشه شما با ماشین 20 میلیون میلا ماشین بعد قصی کنم قسم قبول نکنم ما قبول نکنم آقا میدم ببین بخاطر پسرت هم شد کار طوری نیفهم شما چه میاد دفتر الان هوا میبینی نخوبه سرد هوا الان سیت هوا سرد سی به سرد نسرد نه سیاه چی ما چه طوری نیست درک الان سیاه چی درک نیست ماشین نه آقا سینا عجب رو شکایت کنه الان میتونه شکایت شاید هم چه بخوام من بودم ببین اصلا نمیشه با اینجوری صحبت کردن و به خوب با کتاش کار چیزی درست نمیشه چی ما صبح 5 ساعت صبح تعطیل 5 ساعت یا مامور تید نیم داخل دفتر فقط تا یه کاری سیم بکن بگو هر کاری بگو من یه انجام مولتی به چی مثلا بتونم بسام یه نتون
اونم من به خوبی با خان خالی صحبت میکنم تو دفتر خودم باهاش صحبت. الان سرد خدا شاید منم به خود اینجا به خود از من میگم سیخ لرز و اینا دیگه سرده سیختون میلا بخو من شما- فقط کار بلایش سلموردی میرینا تقریبا آخر راتو ببین به خاطر این پسر شما میتونید پسرتون رو برین داخل من یه چند لحظه با میداد صحبت شما میتونید آقا سینا شما هم بمون همونجا من بخون آقا میداد شما یه کار کن فردا یه زحمت و چشم دفتر بخون آقا سینا عجب بخوام برای شکایت کنم خوب خودت هم میدونی شایدش فرق داره ولی خب بخون ما یه صحبت میکنیم یه کار با سینا نداره ولی تو یه کار کن فردا یه زحمت چشم دفتر به خدا من اینجا یعنی دیگه از درز اینا دارم بخون با هم شما یه کار کن با بخون خدا هم سیو کارم سیو بچه میگم مثلا بردم برمش ایرم سرما تبینی دات قبول دارم. نه مگسی بته خان خالی شما بگفتم آقا بچه سرده ببرش داخل الان چش داخل صادران سرد آقا امنی خانم آقا زحمت چش فردا بیا بخون صحبت باش میکنم حداقل بخون او مریه و اینا رو بخون یه صحبت یه مولت ازش میگم چه زودتر بخون اونم خودم دیگه راضی میکنم ولی خواهشم قاسم بگو داخل صادر بجا باش ما در خدمت ما در خدمت قربونت باش قربونت برم. زنگ زنم ما در خدمت قربونت خدا پس من فردا منتظر باشم باشه چشم ما در خدمت قربونت آقا سینا سینا زشتی یه حرکت بخون شما نه اصلا حالا همون راحت دستم شکایت کنم دیگه این خود خودم درسته شاهد بیم نه من میدونم به خود شما تیمی ولی خود الان به خود زشت بود نه من به خاطر شما در کاری روش ندارم نه به این من نمیگم شکایت کن یا نکن به خود من میگم شما به خود کار کن به خود توافقی باشه زودتر زن بشی آقا من که بتونی یه ساختمون برای خانم خالی به خود ساختمون چرا کنی یا حداقل بتونی یه اتاق براش تو شهر پیدا کنی تا ببینی چی میشه بعد میتونی کمکش کنی الان شما به خود من یه صحبتی کن به خود آسینا یه صحبتی کن با ببینید آها خالی اگر یه صحبتی کن که به خود شما یه فرصت به میداد بدید نظام فکر بذار نکنم ما یه رضایت بهش بگیم به خود فکر نکنم فرصت بدیم ببین من دوست دارم به خود بذار رضایت ازش بگیم چیزی ترجمه میشه آره من دیگه میرم خودتون به خود چای آماده ایم نه من دیگه میرم به خود نه چای آماده چای بخیر دست شما در نکنه بذار من نه چای آماده چای بخیر آره داخل سرد ببین آقا سینا بذار من خواهم خواهد بذار تا من برم به خود نه به چای خدا آماده ایم. اصلا بحث چیز نیست واقعا دوست دارم یه چای تشی بخورم ولی خود دیگه از سرماسی من گفتم نه برم بهتر آماده آماده نه چای خرید دست شما در نکنه ولی من این خواهم خواهد شما یه کار کن به خود بابت ملی میداد به خود یه فرصت بهش بده شما میتونی یه کاری کن میدونم قبول دارم خانم یه فرصت بهش بده خیر نگاه کن ببین شما بگو من یه فرصت بهت میدم بعد میتونی روش اقدام کنی رو مری اقدام شما بگو به خود یه فرصت میدم اون فرصت چی بهش داد بعد میتونی رو مری اقدام کنی که شما به خود هر چه زودتر به خود طلاق بگیرید باش آقا بچید هر چه گفتیم آقا بود اگر اینجا به خود یه فرصت بهش بگو فرصت میدم به خود فرصت چی مثلا قبول کردی ارضا کرد شما بعد از طلاقش میتونید رو مری و اینا اقدام من فقط میریه نمیخوام که فقط یه اتاق نه من خودم میبینمش به خود واقعا اشتباه کنه به آقا سینا یه فرصت بهش بده فرصت بگیرید کار زود دستش میشه به این میاد طلاق میدی من خودم همون خیلی کار هم کردم. اعتمادش من مری آدم. ازش میگم ببین من مری ازش میگم هر چیزی که باشه به خود شما داشته باشین من ازش میگم هر چیزی که میگم با یه حرکتش امروز انجام داد پدر من به خود قول میدم هر چی ازش بخواد من میگم ولی به خود هر چی من گفتم شما بود باش شما به خود فقط یه رضایت به من بدین به خود برای فرصت مریه بگو من رضایت میدم چه به خود چند ماهی به خود رضایت میدم یه ماه دو ماه حالا هر چیزی که خودش خواست بعد شما طلاق چی گرفتین گذرنامه براتون امضا کرد تا طلاق توافقی بود زودتر کارت بر میشه اون موقع شما میتونید روی مهر اقدام کنید چی یعنی دیگه طلاق تموم شد بچه هم میتونه به خودش 15 16 ساله میتونه پلی خودتون باشید یعنی قانون ازش نمیپذیره که مثلا بگو من به سلام میخوام کنم باش دست در نکن. من دیگه داخلم آدم ایشا اعتماد چیه ببین من قول میدم خیلی من به گفتم قول میدم بگو هر طوری شد برم شما رضایت به من بدین اصلا هر چیزی که من گفتم شما چشم به من بگو هیچ مشکل نداره من میتونم به خود مریه رو هرچی خاصی ازش میگیرم هر چیز چی باشه به خود فقط ازش میگم اگه گفت میری قسطی قبول نیکنم نه من اینو نمیتونم به خود من خودم یه کارش میکنم به خود چه قسطی نباشه
مگه دست خودش قسطی باشه؟ ماشین داره، مال داره، به خود بفروشه، به خود مریشو بده. والا من اصلا قسطی نه یه جای دیگه زیرا وقتی بشیدی آقا سینا بفرما. وقتش دو بخاطر ایشا دو تا وقتش دو. خب من چی میگم؟ به خود شما یه روز ده خب هر چیزی من گفتم شما بذار نامه بدین که به خود توافقی باشه تلافی قاضی زودتر پرنده رو جمع کنه. بعد قول میدم مریا خود ازش میگیره. باش دست دارم. بفرم. میلاد اعتماد از نه آقای درست میشه من درست میشه. آدم که آسینا دست شما دیگه نمیجی هم شدیم به خود باید زودتر کارتون رو حل کنیم. از شد دیگه ما به خود اینجا نمیجی شدیم. هیچ آقای مشکل وجید باید از زودتر این کار رو انجام بدیم. ببین خواهد اوضاع شرایط منو ایبینی داخل این سرما بسه چشم. دقیقا یه اتاق کتیشی براشتمی بسر میریان تا دوست ما ایتریسون سرد کنیم. نگاه کن شما فقط من گفتم همون جلو گفتم حالا هم میگم شما فقط با من به خود هر چیزی گفتن شما بگو چشم. فردا چی میداد من هر چیزی گفتم شما بگو چشم. من روزنامه چیزی گفتم توافقی چیزی گفتم به خود برای اطلاع اینا تو توافقنامه دیگه توافقی میشه براشون زودتر قاضی کارش انجام میده میگه بله توافقی بود به خود زودتر به خود طلاق انجام میده دیگه سند ازدواج اینا باطل میشه برات بعدش هم برمیگردی رو خونه زندگی قصه روز چه شد من به خود همین در روزی شد یه هفته شد به خود شما بیا به اونجا به خود رو مریه اینا شما فقط به خود اونجا هر چی میداد گفت به خود بگو چشم دیگه من هر چی گفتم خودم گفتم میداد هر چیز گفت فرصت میخوام نمیدونم چی میخوام تو بگو چشم همین شما فقط به خود با من باشید مشکل ندارم من قول میدم مریه رو بگیرم یعنی به خدا من اینجا دیگه خودم سرما خوردم دیگه هر چی موندم اینجا خودم سرما خوردم آقا سینا پس بریم ما در خدمت دست برنک ببخشید خانم موضوع خودم خداحافظ موضوع هم آقای وجید دست درنک ما در خدمتیم شما فقط بخو هر چیزی که فردا گفتم بخو شما بگو چشم هیچ مشکل نداره من مریه رو میگیرم قول بهت میدم بخو مریه هر چی شد بگی ازش من یعنی میرم حتی فقط استر بخاطر سوزن ساخت و ساز احتیاج دارم میدونم من الان شاید زندگیشو میبینم توی سرما و این برف و این سوس اینا شما پایین بخو خودم میگم فقط بخو شما یه کاری کن اونجا هر چیزی که میلاد گفت شما بگو چشم بگو وکیل هر چی گفت من قبول میکنم اینو بهش بگو هر چیزی که شما خواستین از وکیل بخوا وکیل هم گفت چشم من میگم چشم باش شما فردا بخو هر چیزی میلاد خواست بگو چشم همین من قول بهت میدم بخو مری هر چی شد حتی یه سر سوزن ازش گذشت نمیکنه تو این شرایط زندگی و توی سرما ما در خدمتیم آقا سینا بریم خداحافظ خدا موضوع سلام سلامت بره خانم زهرا الان که نچم خانم زهرا حتما شرایط زندگی منو بینی آریام ریری داخل سرما به خدا اصلا میخوام چجور بیرم حتما کسی هم نیست که مچم حداقل این غار رو بسینم حداقل صادر بردمی داخلش الان باید زودتر غار رو بچینی الان موقع ساخت و سازم آقای افراطو حداقل این غار رو بسینم چرا صادر برم داخلش ده برف بارون چه باره ده صادر خس نیو درست هر برف بارون باره حداقل یه پلاستیک هم بزنم سرش ها نه چادر خیسی بود نه سختی کشید تو الان این جوارا آوردم برای آریامر چی گفتم مثلا دست راحت درنکی یه کمی خطر راحت کنی و زیاد جیره نکنه قبلا اصلا خونی را الان داخل جواره گای خور خور رفتی بله الان داخل جواره هم جرمه الان ها به تو و چی خیلی جرم
میداد میخوام ماشین بفروشن مریه منه اگه من ماشین نمیفروشم مریه تا خب دیگه قانونیه، هر کاری را قانون انجام میده. آقای پراتو مثل پردونش از دست آقای بچی بران سینا هم کارش درسته، حداقل امروز بران نیومد. خاطر سفته بوده آقای پراتو بله تو اینه خیلی بیا برای دقیقه توی بخواه بیا تا برو من بخواه هوا سردی باشه الان میام. نمی آقا سینا و آقا به چی بردن چه باقی من بخیرم کی دو برنی بود هر چی لازم داری بهم بگو تا من بیارم سید. دستم Proszę nie ogólnie. بعد شيء زي ما بشوف هوا عنده سرده هي خیلی سرده. بعد شو بشوف شو آبی.
برف انجیر رو روشن کنیم. او چه بابا بوز از قادونی ها میکنن داخلی. خب فقط اولی تنها نفط. های برادر سلمان. الان میام. خیلی خیلی سرد. آریامر تا خیلی. بیا آقای برادر. الان میام.